با خواننده کتاب زبور عجم می شود پرده چشمم پری کاه گاه دیدم هر دو جهان را به نگاه گاه. وادی عشق بس دور و دراز است ولی طی شود جاده 100 ساله به آه گاه. در طلب کوش و مده دامن امید ز دست دولتی هست که یابی سر راه گاه. حصه اول. ز برون در گذشتم ز درون خانه گفتم سخنی نگفته را چه قلندرانه گفتم. دعا. یا رب درون سینه دلی با خبر بده در بادنش ارا نگرد آن نظر بده. این بنده را که با نفس دیگران نزیست یک آه خانه‌زاد مثال سحر بده. سیلم مرا به جوی تنک مایه مپیچ جولانگهی به وادی و کوه و کمر بده. سازی اگر حریف یمی بیکران مرا با اضطراب موج سکونی گوهر بده. شاهین من به صید پلنگان گذاشتی همت بلند و چنگل از این تیزتر بده. رفتم که طایران حرم را کنم شکار تیری که نافکنده فتد کارگه بده. خاکم به نور نغمه داوود برفروز هر ذره مرا پر و بال شرر بده. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. عشق شورانگیز را هر جاده در کوی تو برد بر تلاش خود چی می نازد که ره سوی تو برد. درون سینه ما سوز آرزوز کجاست؟ سبوز ماست ولی باده در سبوز کجاست؟ گرفتم این که جهان خاک و ما کف خاکیم به سر ذره ما درد جست و جوز کجاست؟ نگاه ما به گریبان کهکشان افتد جنون ما ز کجا شوری های و حوز کجاست؟ غزل سرای و نواهای رفته باز آور به این فسرده دلان حرف دل نواز آور. کنشت و کعبه و بتخانه و کلیسا را هزار فتنه از آن چشم نیم باز آور. زباده‌ای که به خاک من آتشی آمیخ پیاله به جوانان نو نیاز آور. نی که دل ز نوایش به سینه می رقصد می که شیشه جان را دهد گداز آور. به نیستان عجم باد صبح دم تیز است شراره‌ای که فرو می چکد ز ساز آور. ای که ز من فزوده گرمی آه و ناله را زنده کن از صدای من خاک 1000 ساله را. با دل ما چه ها کنی تو که به باده حیات مستی شوق می دهی آب و گل پیاله را. غنچه دل گرفته را از نفسم گره کشای تازه کن از نسیم من داغ درون لاله را. می گذرد خیال من از مه و مهر و مشتری تو به کمین چی خفته ای صید کنین غزاله را. خواجه من نگاه دار آب و روی گدای خیش آن که ز جوی دیگران پر نکند پیاله را. از مشت غبار ما 100 ناله برانگیزی نزدیکتر از جانی با خوی کم آویزی. در موج صبا پنهان دزدیده به باغ آیی در بوی گل آمیزی با غنچه در آویزی. مغرب ز تو بیگانه مشرق همه افسانه وقت است که در عالم نقش دیگر انگیزی. آن کس که به سر دارد سودای جهانگیری تسکین جنونش کن با نشتر چنگیزی.
من بنده بی قیدم، شاید که گریزم باز. این توره پیچان را در گردنم آویزی. جز ناله نمی دانم، گویند غزل خوانم. این چیست که چون شبنم بر سینه من ریزی. من اگرچه تیر خاکم، دیلکی است برگ و سازم. به نظاره جمال چو ستاره دیده بازم. به هوای زخمه تو همه ناله خموشم. تو به این گمان که شاید ز نوا فتاده سازم. به صدای دردمندی، به نوای دلپذیری، خم زندگی کشادم به جهان تشنه میری. ز نگاه سرمسای به دل و جگر رسیدی. چی نگاه سرمسای دو نشانه زد به تیری. به نگاه نارسایم چی بهار جلوه دادی که به باغ و راغ نالم چو تذروی نو سفیری. چی عجب اگر دو سلطان به ولایت نگنجد، عجب این که می نگنجد به دو عالمی فقیری. بر سر کفر و دین فشان، رحمت عام خویش را. بند نقاب برگشا، ماه تمام خویش را. زمزمه کهن سراگردش باده تیز کن. باز به بزم ما نگر آتش جام خویش را. دام ز گیسوان به دوش، زحمت گلستان بری. سعی چرا نمی کنی طایر بام خویش را. خون حسین بازده، دوش بر راه برزند. راه یگانه طی کند، می ندهد به دست کس عشق زمام خویش را. ناله به آستان دیر بی خبرانه می زدم. تا به حرم شناختم راه و مقام خویش را. قافله بهار را طایر پیش رست نگر، آن که به خلوت قفس گفت پیام خویش را. نوای من از آن پرسوز و بی باک و غم انگیز است. به خاشاکم شرار افتاد و باد صبح دم تیز است. ندارد عشق سامانی ولیکن تیشه دارد. خراشد سینه کهسار و پاک از خون پرویز است. مرا در دل خلید این نکته از مردی ندادانی. ز معشوقان نگه کاری تر از حرفی دلاویز است. به بالینم بیا یک دم نشین که از درد مهجوری. ته پیمانه بزمی تو را پیمانه لبریز است. به بستان جلوه دادم آتش داغ جدایی را. نسیمش تیزتر می سازد و شبنم غلط ریز است. نشیمن هر دو را در آب و گل، لیکن چه راز است این؟ خرد را صحبت گل خوشتر آید، دل کم آمیز است. مرا بینگر که در هندوستان دیگر نمی بینی. برهمن زاده رمز آشنای روم و تبریز است. گرچه شاهین خرد بر سر پروازی هست، اندرین باده پنهان قدر اندازی است. آنچه از کار فرو بسته گره بگشاید، هست و در حوصله زمزم پردازی هست. گرچه 100 گونه به 100 سوز مرا سوختند، ای خوشا لذت آن سوز که هم سازی هست. مرده خاکیم و سزاوار دل زنده شدیم، وین دل زنده و ما کار خدا سازی هست. شعله سینه من خانه فروز است، ولی شعله هست که هم خانه براندازی هست. تکیه بر اهل جهان بینی فلاطون نکنم، در کنارم دلک شوخ و نظر بازی هست. این جهان چیست؟ صنم خانه پندار من است. جلوه او گروی دیده بیدار من است.
همه آفاق که گیرم به نگاه او را، حلقه هست که از گردش پرگار من است. هستی و نیستی از دیدن و نادیدن من، چی زمان و چی مکان شوخی افکار من است. از فسونکاری دل سیر و سکون، غیب و حضور وین که غماز و کشاینده اسرار من است. آن جهانی که در او کاشته را می دروند، نور و نارش همه از صبح و زنار من است. ساز تقدیرم و صد نغمه پنهان دارم، هر کجا زخمه اندیشه رسد تار من است. وای که از فیض تو پاینده نشان تو کجاست؟ این دو گیتی اثر ماست، جهان تو کجاست؟ فصل بهار این چنین، بانگ هزار این چنین، چهره کشا غزل سرا باده بیار این چنین. باد بهار را بگو پی به خیال من برد، وادی دشت را دهد نقش و نگار این چنین. زاده باغ و راغ را از نفسم تراوته، در چمن تو زیستم با گل و خار این چنین. دل به کسی نباخته، با تو جهان نساخته، من به حضور تو رسم روز شمار این چنین. فاخته کهن سفیر ناله من شنید و گفت کس نسرود در چمن نغمه پار این چنین. برون کشید ز پیچاک هست و بود مرا، چی عقده ها که مقام رضا کشود مرا. ندانم این که نگاهش چی دید در خاکم، نفس نفس به عیار زمانه سود مرا. جهانی از خس و خاشاک در میان انداخت، شراره دلک داد و آزمود مرا. پیاله گیر ز دستم که رفت کار از دست، کرشمه سازی ساقی ز من ربود مرا. خیز و به خاک تشنه باده زندگی فشان، آتش خود بلند کن آتش ما فرو نشان. میکده ته سبو حلقه خود فراموشان، مدرسه بلند بانگ بزم فسرده آتشان. فکر گره کشا غلام دین بر روایت تمام، زان که درون سینه ها دل هدفی است به نشان. هر دو به منزل روان، هر دو امیر کاروان، عقل به حیله می برد عشق برد کشان کشان. عشق ز پا در آورد خیمه شش جهاد را، دست دراز می کند تا به طناب کهکشان.